بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. در سلسلة شرح متون معتبر علم التجويد عامة وكتاب الرعاية للمكي بن أبي طالب قيسي رحمه الله خاصة، درس امروز خود را در تربیه قاری که یک قاری قرآن کریم چگونه تربیه شود، باب ما یکمل به حال طالب القرآن، بابی که در این اقوال و حدیثی که ذکر شده که چگونه حال یک طالب قرآن کریم یا قاری قرآن کریم به تکمیل می شود. قال ابو محمد رحمه الله تعالى: ينبغي لطالب القرآن ان يتعلم احکام القرآن. خیلی مهم است این باب، خیلی مهم است که ما باید خود را چگونه تربیه بکنیم و حال خود را چگونه تکمیل بکنیم. این مبارک می فرماید که مناسب است برای طالب قرآن کریم یا قاری قرآن کریم ان یتعلم احکام القرآن فیفهم عن الله ما فرض علیه، که احکام قرآن کریم را یاد بگیره، میفهمه آنچه که الله سبحانه و تعالی برای از فرض گشتانده است. و یلقن عنه ما خاطبه به، تلقین میکنه، میگیره چیزی را که الله ایره مخاطب قرار داده، چیزی را که الله ایره با او مخاطبی را قرار داده است، او را میفهمه و ایره تلقین میکنه. فینتفع بما یقرأ، بعد از اون نفع میگیره آنچه که قرائت میکنه. و یعمل بما یتلو، عمل میکنه با آنچه که تلاوت میکنه. یک قاری قرآن کریم اگر بخوانه که الله سبحانه و تعالی در بخش سوره مبارکه آل عمران می فرماید که فلعنت الله علی الکاذبین، لعنت الله برای کاذبین دروغگویا، دیگه هرگز دروغ نمیگه. وقتی که الله ایره مخاطب قرار میده در هر بخش، فینتفع بما یقرأ او فینتفع بما یقرأ و یعمل بما یتلو، نفع میگیره با آنچه که این میخوانه و عمل میکنه با آنچه که تلاوت میکنه. و ان یتعلم الناسخ و المنسوخ، ناسخ و منسوخ را باید یاد داشته باشه که کدام آیاتا با کدام آیاتا ناسخ شده است، این را باید یاد بگیره. فیعلم ما فرض علیه مما لم یفرض علیه، میدانه که آنچه فرض شده بالای از آنچه که فرض نشده. و همچنین و ما سقط العمل به مما العمل به واجب، میدانه آنچه که ساقط شده است عمل به او از آنچه که عمل به او واجب است. و همچنین و ان یتعلم الفرائض والاحکام، یاد بگیره فرائض و احکام قرآن کریم را. میگه فما اقبح حامل القرآن یتلو فرائضه و احکام عن ظهر قلب و هو لا یعلم، میگه چقدر بد است، خیلی خیلی ها قبیح است، بد است که حامل قرآن کریم تلاوت بکنه، فرائض و احکامش را بخونه عن ظهر قلب، بلبل وری از یاد، و هو لا یعلم، نمیدانه ما یتلو آنچه که تلاوت میکنه. در اغلب از قرآن عزیز احیانا سوال میکنیم در بعضی جایی که چی معنی، او نمیفهمه، اما تو بلبلوار یاد کرده است ولیکن معنیش را نمیفهمه. فکیف یعمل بما لا یفهم معناه، اینجا سوال است که چگونه ی عمل میکنه با چیزی که نمیدانه، یعنی او قرآن را تلاوت میکنه قاری معنایش نمیفهمه، خیر چگونه عمل میکنه به یک چیزی که نفهمه، یک چیزی را که نفهمیم چگونه به او عمل بکنیم؟ اول خب بفهمیم باز عمل بکنیم. و ما اقبح، چقدر بد است، و ما اقبح به ان یسأل عن فقه ما یتلو فلا یدریه، چقدر بد است که از قاری سوال کرده شود از فهم و فقه آنچه که تلاوت میکنه این نمیدانه او را، خیلی بد است. میگه و ما اقبح به، چقدر بد است. فما من هذه حالته الا كمثل الحمار يحمل اسفارا، کسی که این حالتش باشه که میخوانه و معنایش نمیفهمه، مثلش مثل حمار است که کتابها را بالایش بار کرده باشی. چرا قدر سخت گفته؟
بخاطری که قرآن به این نازل نشده است که ما اینجا و آنجا خوشاوازی بکنیم و از احکام و فرائضش و ناسخ و منسوخش از احکامش غافل باشیم. فما من هذه حالته الا كمثل الحمار يحمل اسفارا. مثال کسی که قرآن را تلاوت میکنه نمیفهمه احکامش را، مثل خری است که او را کتابها را سرش بار کرده باشه. وينبغي لطالب القرآن أن يعرف المكي من المدني. مناسب است برای طالب قرآن کریم که مکی و مدنی را بفهمه. کدام سوره ها در مکی مکرمه نازل شده، کدام سوره ها در مدینه منوره. این امورات ما را به فهم قرآن کریم نزدیک می سازد. و علی فکر من باب ذکر شیء بالشیء، اگر ما می خواهیم که تفسیر را خوب یاد بگیریم، سیرت نبی کریم صلی الله علیه و سلم را باید مطالعه بکنیم. آنقدر که از سیرت نبی کریم صلی الله علیه و سلم ما تفسیر را می‌آموزیم، از خود تفسیر نمی‌آموزیم. فیفهم بذلك ما خاطب الله به عباده فی اول الاسلام. وقتی که مکی را بفهمه میفهمه با آنچه که الله سبحانه و تعالی مخاطب قرار داده بندهایش را در اول اسلام، و ما ندبهم الیه، به آنچه که مستحب است این را تشویق کرده به او در آخر اسلام، و ما افترض علیهم فی اول الاسلام، آنچه که فرض کرده شده بالایشان در اول اسلام یا فرض گشتانیده است در اول اسلام، و ما زاد علیهم من الفرائض فی آخره، همچنان آنچه که زیاد گشتانده است از فرایض در آخرش. و یقوی بذلك على معرفت الناسخ والمنسوخ، این دیگه قوی میشه به معرفت مکی و مدنی، به تعریف و معرفت ناسخ و منسوخ. لأن المدنی هو ناسخ للمکی في اکثر القرآن. سوره های مدنی، آیات مدنی که است ناسخ است بر مکی در اکثر قرآن کریم. ولا يمكن، امکان نداره که ینسخ المکی و المدنی، که مکی مدنی نسخ بکنه، بخاطر که مکی در اول نازل شده است، که نسخ کرده است مدنی نسخ کرده. ان المنسوخ هو المتقدم، بخاطر که منسوخ متقدم می باشه فی نزول قبل الناسخ له، قبل از نزول ناسخ، یعنی آیاتی که در اول اسلام نازل شده بود علی حسب حالت بنده ها در اخیر تغییر کرد. مکی بن ابی طالب قیسی رحمه الله در تعقیب باب تکمیل حال قاری قرآن کریم می فرماید و من کمال حال طالب القرآن، از کمال و پورگی حال طالب قرآن کریم، ان یعرف الاعراب و غریب القرآن، اعراب را بفهمه. یک قاری را میگی که آخرای آیت ها را بر ما اعراب بکن، نمیفهمه. مثال ما میگیم که ولقد جاء فرعون النذر، استاد میشه مگر از پیش پرسان کنی که این نذوریست چی داره، نمیفهمه. باید آخرای کلمات را قاری بداند. ان یعرف الاعراب و غریب القرآن، غریب قرآن یعنی کلمات ناشنای قرآن کریم، باید کلمات ناشنای قرآن کریم را بفهمه. فذلك مما يسهل عليه معرفة معنى ما يقرأ، این برش آسان میگردانه معرفت معنای آنچه که میخوانه، و یزیل عنه الشک فی اعراب ما یتلو، دور میکنه از این شک را در اعراب و تکمیل حرکات آنچه که تلاوت میکنه. فهذا كله من کماله و تمام شرفه، ای کلش از کمال و پورگی یک قاری یا حافظ قرآن کریم و تمام شرفش، یعنی شرفش تکمیل میشه، و براعته و شاریش و تهذیبه ادبش با کتاب الله سبحانه و تعالی. فقد قالت عائشه رضی الله عنها، حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها ام المؤمنین می فرماید که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود که الماهر فی کتاب الله مع سفرة الكرام البرره، ماهر کسی که ماهر باشه، حاذق باشه، پورا باشه در تلاوت کتاب الله سبحانه و تعالی، مع سفرة الكرام البرره، مستوایش با ملائکه برابر است. در اینجا شراح حدیث میگن که در اینجا دو قول است، یکی که درجاتش بلند میروه با ملائکه یک چیز است، لکن حتی در حدیث میگه که کسی که قرآن برش داده شده باشه اون نبی است، یعنی فرستاده است، ولیکن رسول است،
ای که وحی برش نمیشه. اما نبی هست مردم را با کتاب الله سبحانه و تعالی برای راست هدایت میکنه مگر که وحی برش نمیشه. قول دوم در این حدیث که مع سفرة الماهر فی کتاب الله و فی القرآن مع سفرة الكرام البررة، یعنی الله سبحانه و تعالی قرآن را چنان آسان میگردانه در زبانش مثل که ملائکه میخوانه، اینما قدر آسان میگردانه قرآن را. والذی یشق علیه، ببینین رحمت الهی را، کسی که بالایش سخت تمام میشه و تلاوت قرآن کریم، یشق علیه له یشق علیه القرآن له اجران، به سختی میخوانه. دیگه حدیث لفظ حدیث دیگه جمع میگه والذی یقرأ القرآن و یتتعتع فیه و هو شاق علیه، یعنی تو میشه سخت از بالایش، له اجران، دو اجر است، بمشقته و تلاوته، یک اجر به خاطر مشقتی که میکشه و یک اجر به خاطر تلاوتش. ولا ينتفع بشیء مما ذکرنا، اینجا گپ بسیار مهم که نفع نمیگیره. ولا ينتفع بشیء یعنی نفع نمیگیره قاری قرآن مما ذکرنا، چیزی ذکر کردیم، حتی تا وقتی که یخلص النیت فیه لله، تا که خالص بسازه نیتش به خاطر الله، تلاوتش به خاطر الله باشه، حافظ شدنش به خاطر الله، تبلیغش به خاطر الله باشه، شاگرد تربیت کردنش به خاطر الله باشه. جل ذکره، که بلند ذکرش سبحانه و تعالی، عند طلبه او بعد طلبه، وقتی که آغاز میکنه این علم را قبل از این هم مخلص باشه و بعد طلبه، بعد از اینکه یاد میگیره باز هم مخلص باشه به خاطر الله سبحانه و تعالی. فقد یبتدئ طالب العلم یرید به المباهات عند طلبه، شاید یک طالب قرآن کریم یا قاری قرآن کریم شروع میکنه علوم اسلامی را، حفظ قرآن کریم را، فهمش را، یرید به المباهات عند طلبه، به این افتخار را بر خود میخواه، به این معنا که مباهات و خودنمایی و خودبینی و به خاطر کلامکاری را یاد میگیره عند طلبی، به نزد طلب علم، و شرف فی الدنیا، این دیگه شرف عزت را در دنیا میخواه که مردم برش بگه که فلان چقدر خوب قاری است، خوب عالم است، خوب شاگرد است، به خاطر نمی یاد میگیره. او لا یعتقد به شیئا من ذلك، یا معتقد نیست به چیزی که ما ذکر کردیم. فلا یزال به فهم العلم حتى يبين له أنه على خطأ في اعتقاده فيثوب من ذلك ويخلص النية لله تعالى، یعنی در همین معتقد و فکر می باشه تا که می فهم خود را درک میکنه، حتی یبین له انه على خطأ، تا که این همی علم سبب از این میشه که برازی، یعنی این فکر را داره اما این تلاش میکنه در طلب علم، همین علم سبب از این میشه و که برازی فضا را منور میسازه، فکرش باز میکنه، این میفهمه که این غلط روان است در اعتقادش. فیثوب من ذلك، خود را از او میکشه، و یخلص النیة لله تعالی، باز نیت خود را خالص میسازه بر الله سبحانه و تعالی. فینتفع بذلك، نفع میگیره، و یحسن حاله، حالش زیبا میشود. فقد قال بعض العلماء میفرمایند که لقد طلبنا العلم لغیر الله، ما علم را طلب کردیم بغیر از الله سبحانه و تعالی، یعنی به خاطر دنیا. فما زال العلم بنا حتى ردنا، میگی علم یکی از فواید علم همی است که چنانچه الله سبحانه و تعالی میگه یرفع الله الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، فما زال العلم بنا حتى ردنا الى الله تعالی، میگه تا حال علم ما را پس به مرای راست دعوت کرد به الله. او کلاما هذا معناه، یه سخنی که مطابق عزیز. وقال مجاهد رضی الله عنه، مجاهد رضی الله عنه میفرماید لقد طلبنا العلم زمانا، میگه طلب علم کردیم یک مدت، یک زمان. ما لنا فيه كثير النیه، یعنی نیتی نداشتیم نیک. ثم حسن الله فيه، بعد از الله سبحانه و تعالی نیتهای ما را زیبا گشتان و پاک شد. النیت بعد از او باز ما خود را درک کردیم و نیت ما خاص به خاطر الله سبحانه و تعالی بود. هذا وبالله توفيق، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.